بسم الله الرحمن الرحیم. با سلام خدمت شما عزیزان بیننده و با عرض پوزش از نقص فنی که در شروع برنامه پیش آمد. موضوع برنامه رژیم در بحران و در واقع در گرداب بحران ها، آینده نامعلوم، مبهم و بلا تکلیفی که رژیم یا باقی مانده رژیم علی خامنه‌ای را با یکی از پیچیده ترین و بحرانی ترین مقاطع تاریخ خود روبرو کرده. فشارهای سیاسی، اقتصادی، امنیتی، مدیریتی و تنش‌های منطقه‌ای و کشورهایی که تاکنون به عنوان کشورهای دوست و برادر معرفی می‌شدند، امروز تبدیل شده در واقع یک شرایط کاملا بحران زده در منطقه. تنگه هرمز، تهدید بسته شدن تنگه هرمز، محاصره دریایی، وضعیت در داخل، خشم و نارضایتی عمومی در داخل شرایط را برای رژیم بسیار دشوار کرده. وضعیتی که خب محاصره دریایی و بسته شدن تنگه هرمز برای خود رژیم بحرانی اقتصادی ایجاد کرده که رژیم را به مرحله کاملا یا مرحله بی‌ثباتی قرار داده. رژیم سعی میکنه با در واقع فشارهای خارجی بتونه به نحوی وضعیت رو فرسایشی تبدیل کنه و شاید بتونه از این بحران امتیازاتی بگیره و نجات پیدا کنه. وضعیت امروز ایران آیا میتوان نسخه مشابهی برایش پیدا کرد یا خیر؟ بعضی از تحلیلگران اون را نسخه مشابه عراق میدانند، اما یادمون نره وضعیت عراق تا لحظه سرنگونی بالاخره با بحران مدیریتی مواجه نبود. صدام و مقامات حکومتی صدام قدرت را به دست داشتن، در حالی که وضعیت رژیم ایران اون بحران مدیریتی مواجه است که عراق باش نبود. اما آیا از نظر اقتصادی میتوان گفت نسخه مشابه ایران ما همان عراق قبل از سقوط است یا خیر؟ همه این مسائل رو در این برنامه با حضور دو کارشناس سیاسی، جناب آقای مهدی نخل احمدی، تحلیلگر مسائل سیاسی، و همچنین جناب دکتر احمد علوی، اقتصاددان و استاد دانشگاه در حوزه مسائل اقتصادی، پیرامون اتفاقاتی که در حال رخ دادن هست، در این برنامه سوالهای خدمت این دو کارشناس طرح خواهم کرد. ابتداً ضمن عرض سلام خدمت دو کارشناس از شما جناب آقای نخل احمدی شروع می‌کنم. آخرین اخبار و اتفاقاتی که در دنیای سیاست به خصوص در منطقه خاورمیانه و برای ایران ما رخ داده رو از زبان شما میشنویم. سلام عرض می‌کنم جناب هاشمی خدمت شما، خدمت آقای دکتر علوی عزیز. باعث افتخارم هست که در یک برنامه دیگه در خدمت ایشون و شما هستم و همچنین بینندگان و هموطنان گرامی. شاید مهمترین خبری که هرچند ما در واقع در رابطه با این خبر جزئیات رسمی هنوز نداریم، مسئله پاسخ جمهوری اسلامی به درخواست آمریکا بوده. یه درخواستی رو آمریکا داده در رابطه با مسئله توقف جنگ، حالا شروطی که در رابطه یا ساختاری که در رابطه با مسئله توقف جنگ و شروع مذاکرات مطرح کرده بودن. جمهوری اسلامی قرار بود که حالا زودتر این پاسخ رو با آمریکا بده و آمریکا رو بررسی بکنه. امروز بالاخره ظاهرا این پاسخ داده شده. ما هنوز در رابطه با جزئیاتش در چیز مشخص و موثقی نداریم. فقط پاکستان تایید کرده که این پاسخ رو از جمهوری اسلامی گرفته و آمریکا در حال بررسیش هست. یک سری پیام ها و مواضعی رو آقای ترامپ در قالب مذاکرات و توییت ها زدن که برخی در واقع تفسیر کردن که آقای ترامپ از پاسخ جمهوری اسلامی راضی نیست و در واقع یک مقداری در واقع باز هم خورده تو ذوقش در رابطه با پاسخ جمهوری اسلامی. جمهوری اسلامی یک دسته‌بندی که کرده در رابطه با این پاسخی که داده، گفته که ما حاضر هستیم در رابطه با مسئله غنی سازی، در رابطه با مسئله اورانیوم در واقع غنی شده 60%، مسئله موشک ها، مسئله نیابتی ها، مسئله تنگه هرمز، همه اینها بشینیم و صحبت بکنیم، ولی به هر حال اونها بر اساس همون منافع ملی یا عزتمندی که حالا اصطلاحاً خودشون گفتن. و همچنین جمهوری اسلامی ظاهرا شرط کرده که مسئله
توقف جنگ در تمام منطقه شامل لبنان و عراق و یمن و همه این مناطق هم ظاهراً باشه. اینایی که عرض میکنم خدمت شما در واقع اینها گمان زنی هست. من اینها تفسیرهایی که تو برخی از کانال ها یا رسانه ها مطرح شده بر اساس اون شواهدی که داشتن یا به نقل از منابعی که خب واقعا ما نمیدونیم چقدر این منابع میتونن درست باشن. علل حال بحث مذاکره های هاشمی، همونطور که در پیش از این هم صحبت کردیم، مذاکره و توافق جمهوری اسلامی و آمریکا یک مسئله بسیار بسیار سختی هست. هم درخواست‌های خود دو طرف، یعنی شروط آمریکا و جمهوری اسلامی شروط خیلی خیلی ناهمخوان و سنگینی هست که هیچ کدام از طرفین نمیتونن واقعا زیر بار تمام شروط برن، و هم المان‌ها و بازیگران دیگری مثل کشورهای حاشیه خلیج‌فارس و اسرائیل هم دخیل هستند در رابطه با هر گونه توافقی که آمریکا بخواد انجام بده، و این در واقع مسئله کلاف سردرگمی رو درست کرده که خیلی معتقد هستند که اگر یک انعطاف خیلی خیلی جدی از طرف آمریکا و جمهوری اسلامی انجام نشه، رسیدن به توافق تا حدود زیادی بعید هست. خب تا زمانی که هیچ مذاکرات هم شروع نشه، مسئله تنگه هرمز و محاصره دریایی آمریکا هم همچنان بلا تکلیف هست. در این در واقع داستان خب دو طرف امیدوار هستند که بستن تنگه هرمز یا مدیریت کردن تنگه هرمز به قول جمهوری اسلامی و محاصره دریای آمریکا، هر کدوم امیدوار هستند که با فشاری که این داستان میاره بر طرف مقابل بتونن در واقع اون یکی رو یک مقداری به عقب نشانی وادارن. من نمیدونم دقیقاً، این دیگه در تخصص آقای دکتر علوی هست که صحبت بکنن که واقعا مثلا مسئله تنگه هرمز برای جمهوری اسلامی اونطور که صحبت میکنه که یک در واقع برگ برنده‌ای هست که برای همیشه میتونه ازش استفاده بکنه، آیا درست هست یا نه؟ چون ما تحلیل‌های متفاوت‌تری هم مثلا من همین امروز خواندم در رابطه با اینکه گفتن تنگه هرمز در کوتاه مدت واقعا برای جمهوری اسلامی مثلا اگر امتیاز 100% داره و الان میتونه یک سری بازیگری هایی بکنه، ولی در فاصله میان مدت این امتیاز میشه 80%، در دراز مدت که 1 سال یا 2 سال هست ممکن تا 20% هم در واقع کم بشه یا تقلیل پیدا بکنه امتیاز و سودی که برای جمهوری اسلامی داره، به خاطر اینکه خب کشورهای منطقه اینها دارن راههای جایگزینی برای صادرات نفت، گاز و بقیه صادرات ها درست میکنن و پیدا میکنن که عملا با این حساب ارزشمندی تنگه هرمز خب یک مقداری کم میشه. اما خب فعلا ما هنوز دو طرف دارن از کارت تنگه هرمز و محاصره دریایی استفاده میکنن. بسیار ممنون جناب دکتر علوی. بحث اقتصادی رژیم، نظام اقتصادی رژیم خب بسیار پیچیده و مبهم شده. قبل از این که این اتفاقات جنگ و بسته شدن تنگه هرمز و محاصره دریایی پیش بیاد، خود رژیم خب با یک بحران اقتصادی مواجه بود. تعبیری که از سوی پزشکیان مد شده بود، ناترازی در همه حوزه‌ها، همیشه میگفت که ما ناترازی داریم. تا چه اندازه این تعبیر در دنیا اقتصاد حالا تخصصی است یا خیر زیاد مهم نیست. بحث اینجا پیش میاد که چون سوالهای بسیار زیادی برای خود بنده وجود داره و نمیدونم دقیقاً از کجا شروع کنم، اما مسئله‌ای که الان رژیم باش داره دست پنجه نرم میکنه بحث منابعی است که منابع اقتصادی که رژیم در اختیار داره. آیا الان با بسته شدن محاصره در تنگه هرمز و محاصره دریایی، آیا میتوان گفت رژیم منابع کافی برای مدیریت وضعیت اقتصادی کشور رو داره؟ چند درصد از این اگر در اختیار داره، چند درصد از منابع مقایسه با قبل از جنگ در واقع در دست داره و چند درصد از دست داده؟ دوست داریم در این باره اظهار نظر شما را بشنویم. بله، با درود به شما مخاطبین گرامی و همچنین مهمان گرامی آقای نفل احمدی دوست عزیز ما هستم. توجه داریم که پدیده‌های اقتصادی پدیده‌های پویایی هستن، این دائما تغییر میکنن و بعد برای اینکه یه ارزیابی داشت از این تحولات روزمره، طبیعتاً میبایست اطلاعاتی رو در اختیار داشت و اون اطلاعات رو تحلیل کرد. در این زمینه رژیم حاکم بر ایران مثل بسیاری از زمینه‌های دیگه خست به خرج نمیگذارد که اطلاعات به هر حال منتشر میشه. چیزی که در شرایط فعلی میدانیم این است که حاکمیت ایران
تلاش میکرد که با بستن تنگه هرمز و اخیراً با تهدید این به اصطلاح کابل‌های فیبری که در قعر دریا هستن، غرب رو تهدید کنه، کشورهای حاشیه جنوبی خلیج فارس رو تهدید کنه و به نوعی گروگانگیری کرده بود. این گمان میکرد که امریکا یا این کشورها یا غرب تسلیم خواهند شد، منتها چنین نشد. طبیعی است که امریکا بعد از اینکه این اقدام از سوی رژیم حاکم بر ایران صورت گرفت، اونها هم بدل زدن یا عکس العمل نشون دادن و کل در واقع آبراه عمان رو اونها دارن کنترل میکنن به گونه‌ای که بنادر وارداتی و صادراتی ایران دچار انسداد شدن، محاصره دریایی شدن. بنابراین اون ضربه‌ای که حاکمیت میخواست بزند با واکنش روبرو شد و یک ضربه اساسی خورد. چرا؟ برای که ما میدونیم حدود بین 80 تا 90 نمیشه به دقت گفت درصد از بازرگانی خارجی ایران از مسیر آبراهه به هر حال هرمز به دریای عمان میگذره. معنیش چیست؟ معنیش این که اگر این آبراهه مسدود بشود، بازرگانی که موتور اقتصاد ایران از کار میفته. یعنی چی؟ یعنی این که صادرات نفت یا گاز یا مشتقات نفتی یا حتی صادرات غیر نفتی، اینها راهش برای خروج از منطقه بسته میشه و در نتیجه صادرات صورت نمیگیره. به یاد بیاریم که تا قبل از جنگ نزدیک 30% بازرگانی خارجی ایران از طریق امارات صورت میگیره، حالا یا با دور زدن تحریم ها یا با پولشویی یا با وسایل دیگه. الان این 30% در واقع مسدود شده. منتها در کوتاه مدت و به طور فوری فوتی نمیشه این 30% رو جبران کرد، طول میکشه. به ویژه اینکه الان بنادر ایران در محاصره ناوگان امریکا هستن. بنابراین انتظار میره که اختلال شدیدی در صادرات همچنین واردات انجام شده باشه. صادرات منبع درآمدهای ارزی و تهاتر هستن برای رژیم، یعنی اینکه رژیم صادرات میکند نفت رو، گاز رو، مشتقات نفتی رو و کالاهای غیر نفتی رو، در ازاش کالا وارد میکند و در واقع تزریق میکنه به اقتصاد ایران به شکل مواد خام، نیم ساخته، ماشین‌آلات. الان به نظر میاد که با توجه به شرایطی که پیش آمده، بیش از 50%، نیمی از بازرگانی خارجی ایران بر اساس برخی از تخمین‌ها این مسدود شده. معنیش چیه؟ معنیش اینه که رکودی که بوده به هر حال توسعه پیدا میکنه. بودجه دولت که میگفتن 30% دارایی کسری هست، الان این به بیش از 50% رسیده. یعنی نیمی از بودجه جاری کشور الان حذف شده. دولت میبایست پول چاپ کنه نقدینگی، یکی به دلیل اینکه 30% ابتداعاً کسری داشت، الان حدود 20% یا حتی بیشتر بر اون افزوده شده. هم به دلیل اینکه ورودی ارز از طریق دبی یا امارات محدود شده، هم از طریق کاهش صادرات نفتی، مشتقات نفتی، پتروشیمی و همچنین فولاد که ما میدونیم بخش‌های از فولاد ایران، صنایع فولاد ایران مورد بمباران قرار گرفته. در نتیجه میشه گفت بازرگانی خارجی ایران حدود زیر 50% پیش از جنگ رسیده است و این ضربه بزرگی به اقتصاد ایران. پیامدش رکود، گسترش پیدا میکنه، مواد ورودی، مواد خام یا فرزند نیم ساخته، ماشین‌آلات به ایران وارداتش محدود میشه. حالا چرا؟ برای اینکه وقتی ارزی وصول نمیشود، کسب نمیشود، طبیعی است که اینا نمیتوانند اون مواد وارداتی رو، مواد خام، مواد نیم ساخته یا ماشین‌آلات رو بخرن. در نتیجه واردات هم کاهش پیدا میکنه. خب این تاثیرش بر صنایع ایران چیه؟ اینه که فعالیت اونها محدود میشه، بیکاری افزایش پیدا میکنه. از طرف دیگه نکته‌ای که باید بهش تاکید کرد، تحریم ها یا فرضاً بستن تنگه هرمز باعث میشه قیمت نفت بره بالا، باعث میشه فشار به کشورهای حاشیه جنوبی خلیج فارس یا کشورهای آسیای جنوب شرقی بیاد. وقتی قیمت کالاهای اونها به خاطر بالا رفتن قیمت نفت افزایش پیدا میکنه،
قیمت کالاهای وارداتی خود ایران افزایش پیدا میکنه. بنابراین هر ضربه‌ای به اقتصاد جهان یک دور برگشت داره به اقتصاد ایران و این باعث میشه که اون اقتصاد ایران دچار اختلال بشه در مرحله اول، در گام دوم گسیختگی ایجاد بشه و بره به سمت فروپاشی. بنابراین باز تاکید میکنم برخلاف اون چیزی که مقامات حکومتی میگویند، هر ضربه‌ای به اقتصاد جهان یا اقتصاد منطقه باعث میشه یک ضربه بازگشتی داره به خود رژیم. هیچ ضربه‌ای به اقتصاد جهان یا کشورهای حاشیه جنوبی خلیج فارس بدون هزینه نیست و هزینه‌اش به شکل کاهش درآمدهای نفتی، به شکل افزایش قیمت واردات و همچنین به اصطلاح رکود، بیکاری، فرار سرمایه است. الان در پاسخ کوتاه به پرسش شما، الان به نظر میرسه حدود نیمی از منابع اقتصاد ایران، بیش از نیمی از بازرگانی خارجی ایران در واقع دچار اختلال شده و نمیتواند تغذیه بکند اقتصاد ایران را. این پاسخ کوتاهی بود به پرسش شما. بسیار ممنون. اگر بله، چون این سوال مربوط هست به مطالب شما و برای بینندگان هم بسیار مهم هست که این مطلب روشن بشه، جناب آقای علوی، اگر همین وضعیت ادامه پیدا کنه، منابع اقتصادی رژیم در واقع به همین صورت با بحران مواجه باشه، چه مدت زمانی میتوان گفت که در این مدت زمان رژیم میتونه دوام بیاره و هزینه‌های روزمره برای مدیریت در واقع خب کشور میتونه پابرجا باشه یا دوام بیاره؟ میشه مختصر در این باره در واقع یک آمار زمانی ارائه داد؟ بله، یک نکته ای رو تاکید میکنم برای شما و مخاطبین گرامی. ببینید از سال 2017 یعنی حدود تقریبا میشه 9 سال پیش تا الان، بنا به ارزیابی‌های بین‌المللی اقتصاد ایران از بیش از 600 میلیارد دلار تولید ناخالص داخلی به نصف اون، نزدیک 300 و کمی بالاتر از 300 میلیارد دلار رسیده. این نیم شده، این کیک اقتصاد ایران نیم شده. وقتی جمعیت افزایش پیدا میکنه، درآمد سرانه کاهش پیدا میکنه. بنا به ارزیابی‌های بین‌المللی با این روندی که ما میبینیم و این تخمین مؤسسات بین‌المللی و تحقیقاتی مال من نیست، بین 2 ماه تا 3 ماه طول میکشه که کلیه بنادر ایران از کار بیفته و در نتیجه ما میدانیم که بازرگانی خارجی مثل تنفس است برای اقتصاد ایران دچار خفگی بشه. ما میدانیم که اقتصاد ایران هم الان دچار یک خفگی ناقص هست، منتها این طول میکشه تا اینکه به اون حد کاملش برسه. الان تنفس بسیار کند شده، بسیار سخت شده، منتها با گذشت زمان از اونجایی که منابع از بین میره، تحریم ها و این به اصطلاح محاصره بیشتر میشه، تنش ها بیشتر میشه، در نتیجه باید انتظار داشت باز به گفته مؤسسات بین‌المللی ریسک بین 2 ماه تا 3 ماه کل اقتصاد ایران دچار انسداد بشود. بسیار ممنون. جناب نخل احمدی، بحران سیاسی، شما اشاره کردید به این که پاسخی رژیم امروز پاسخ داده به در واقع شروط مذاکره آمریکا. یادمون نره یک بحث بسیار کلیدی یا حیثیتی است، هم برای آمریکایی‌ها هم برای در واقع رژیم، و اون هم بحث اورانیوم هست. خب از اون طرف نتانیاهو و ترامپ به تعبیر عامیانه پا در یک کفش که بایستی این از ایران خارج بشه، و از اون طرف هم خب باقی مانده رژیم پا در یک کفش که این نبایستی بیرون بره. در واقع در یک نقطه‌ای که هر کدوم از طرفین از دست دادن این شرط رو شکست تلقی میکنن. خب اگر پاسخی که رژیم داده باشه و زیر بار اون تحویل دادن اورانیوم 460 کیلوگرم نره، نتیجه چه خواهد شد؟ آیا واقعا ترامپ و نتانیاهو میتونن، چون ترامپ گفته بود که ما میریم و اورانیوم رو خود از ایران خارج خواهیم کرد، تا چند اندازه این زمینه وجود داره و میتونن این رو خارج کنن؟ بله، ما حقیقتش خب ما عرض کردم هنوز حداقل من ندیدم
که پاسخ جمهوری اسلامی چه در واقع ویژگی هایی داره و چه مسائل رو مطرح کرده. ما گمان زنی الان وجود داره که در این گمان زنی ها ظاهرا جمهوری اسلامی کاملا زیر بار مسئله در واقع خواسته هایی که آمریکا داشته در مورد مسئله هسته‌ای نرفته. همین مثلا باعث شده که ظاهرا آقای ترامپ یک مقدار ناراضی باشه. اما ببینید مسئله اورانیوم خب یک مسئله هست که هم برای آمریکا و هم برای اسرائیل بسیار مهم هست. آمریکا اسرائیل که خب به هر حال از گذشته مطرح کرده که مسئله هسته‌ای و مسئله امکان دست پیدا کردن جمهوری اسلامی به بمب اتم خب یک در واقع تهدید بقا برای اسرائیل هست و یکی از در واقع بزرگترین شرط‌های خودش همین حل و فصل کردن مسئله هسته‌ای گذاشته. حالا برخی معتقد هستن آقای هاشمی که الان جمهوری اسلامی به دلیل تخریب هایی که در جنگ 12 روزه و جنگ 40 روزه انجام شده در داخل کشور، خصوصا مراکز غنیسازی هسته و اینها، فعلا تا چند سال آینده امکان شروع غنیسازی رو نداره و تنها مواد غنی شده ای که میتونه ازش استفاده بکنه، حالا چه در مسائل پزشکی و سولامیز چه در واقع درست کردن بمب اتم، همین 60 کیلوگرمی هست که الان بیشتر دعوا سر همین مسئله 60 کیلوگرم هست. خب آمریکا و اسرائیل یکی در واقع شرط بدون هیچ گونه عقب نشینی خودشون رو تعیین تکلیف همین مسئله 60 کیلوگرم اورانیوم 400 کیلوگرم اورانیوم 60% قرار دادن. جمهوری اسلامی حالا ما بر اساس پالس هایی که یا صحبت هایی که میکنن حاضر هستن کوتاه بیان در مسئله غنیسازی، اما حاضر نیستن این برگ رو خیلی ارزون، حالا به قول خودشون ارزون بفروشن و دنبال این هستن که در واقع با بهترین قیمت یا بیشترین در واقع چانه زنی این برگ رو بدن و در قبالش خب مسائل مثل رفع تحریم ها یا مثلا مسائل دیگری که یا پول گرفتن پول های بلوکه شده اینها در تصمیمشون این هست یا احتمالا هدفشون این هست که در قبال این خواسته ها یا تحقق این خواسته ها این غنی شده مواد رو تحویل بدن. اما خب در وضعیت کنونی های هاشمی مشخصا آمریکا، آقای ترامپ در یک وضعیتی هست که این وضعیت یک مقداری در واقع میشه گفت بن‌بست هست. یعنی از یک طرف آمده گفته که آقا ما بحث سرنگونی خیلی در دستور کارمون نیست، اما مسئله غنیسازی، مسئله موشکی، مسئله نیابتی و الان مسئله تنگه هرمز که پیش آمده، با این در واقع اهداف که قرار اینا رو حل و فصل بکنن وارد یک جنگ شده آقای ترامپ و این اهداف ممکنه یک تأثیراتی گرفتن و یک کمی تضعیف شدن، اما الزاماً از بین نرفتن و تا آقای ترامپ این کار رو نکنه امکان این که بخواد در واقع بیاد در داخل و ادعا بکنه پیروز شده رو نداره. و اسرائیل هم خب طبیعتا خود آقای نتانیاهو امروز مصاحبه کرد و گفت ما یک سری کارهایی کردیم اما کار ما هنوز تمام نشده و هر دو طرف در واقع این مسئله رو این امکان رو به رسمیت شناختن که ممکنه مسئله نظامی، حالا چه احتمالا نیت اسرائیل هست که بره به سمت اینکه تغییر رژیم بده، نیت آمریکا این هست که بخواد در واقع اون اورانیوم غنی شده رو در دست بگیره. مسئله نظامی یا امکان ادامه در واقع حمله نظامی همچنان بر اساس صحبت طرفین خیلی مسئله در واقع بعیدی نیست و ممکنه واقعا ادامه پیدا بکنه. احساس شما جناب آقای نخل احمدی، چون امروز رژیم در یک شرایط بلا تکلیفی، چه بسا حتی خود ترامپ یا وضعیتی که نتانیاهو و ترامپ در واقع ایجاد کردن، یک شرایط کاملا بلا تکلیفی و مبهم و غیر معلوم، وضعیت روشن نیست. شما احساس میکنید این مرحله بلا تکلیفی چه مدت زمان طول خواهد کشید؟ آیا میشه گفت که مثلا فرض بفرمایید در این تاریخ همه امور روشن خواهد شد، به یک سرانجامی خواهیم رسید، یا نه این وضعیت به نظر شما ادامه پیدا خواهد کرد؟ والا تا الان معمولا هر پیش بینی، من هر پیش بینی تا چند وقت گذشته دادم اشتباه از آب در آمده و الان این پیش بینی هم در واقع این پیش بینی هم بخوام انجام بدم
چون واقعا اونقدر المان ها و مسائل مختلفی دخیل هستند در رابطه با وضعیتی که در قرار پیش بیاد یا واکنش طرفین که خیلی سخت است پیش بینی کردن. یعنی اینکه شاید در خود حتی ساختار جمهوری اسلامی و دولت آمریکا هم در رابطه با بعضی مسائل اونها رو واگذار کردن به زمان یا در واقع یک مقداری واگذار کردن به نوع واکنش یا کنش طرف مقابل هم خیلی شاید دور از ذهن نباشه. اما خب مسئله این هست که اگر این حالت بلا تکلیف ادامه پیدا بکنه، یک واقعیت هایی هست که دولت آقای ترامپ در چند وقت آینده باید به هر حال مواجه بشه با مسئله انتخابات. حالا فقط آقای ترامپ نیست، مسئله جمهوری خواهان هم هست، مسئله جام جهانی هست، مسئله رشد یک قیمت ها هستن. من نمیگم همه اینها یا اینها میتونن کاملا تعیین کننده باشن که آقای ترامپ رو وادار بکنه که یک تصمیم بگیره، اما اینها میتونن به عنوان اهرم فشاری باشن که مثلا آقای ترامپ بخواد این وضعیت بلا تکلیف رو نگه بداره، در این وضعیت بلا تکلیف شما هیچ گونه توصیفی از پیروزی آقای ترامپ و جمهوری خواهان نمیتونن در داخل کشور بدن و به عنوان یک مسئله منفی این حالت بلا تکلیفی در جنگ با جمهوری اسلامی به عنوان یک مسئله منفی احتمالاً قلمداد خواهد شد و دموکرات‌ها ازش استفاده خواهند کرد. به خاطر همین باید یک در واقع یا یک توافقی بشه که در این توافق بتونن در واقع اون مسئله پیروزی رو بفروشن، یا وارد یک جنگی بشن که خب به هر حال از دل این جنگ شرایط رو بتونن تا حدودی در واقع تغییر بدن. کما اینکه خب یکی از گزینه‌ها این هست که مثل روزهای اول یا روز اول جنگ 40 روزه خب موقعیت به وجود آمد چند ده نفر از مقامات شامل علی خامنه‌ای رو زدن، بلکه میگن واقعا مترصد همون موقعیت هستن که باز بتونن در چند حمله تعدادی از سران حالا نظامی، امنیتی، سیاسی رو بزنن و برگ رو یک مقدار در واقع برگردونن یا صحنه سیاسی رو تغییر بدن. من نمیدونم واقعا چقدر اینها ممکن هست و امکان پذیر هست، ولی با این وضعیت احتمالاً آقای ترامپ امکان این که بخواد از جنگ خارج بشه یا بخواد اعلام پیروزی بکنه بسیار سخت هست. بسیار ممنون جناب دکتر علوی. بحثی که الان بسیار مهم هست، ما الان در یک شرایطی خب فکر کنم شما اشاره کردید به این که بسته شدن تنگه هرمز، محاصره دریایی، وضعیت بحرانی که در خلیج فارس در واقع ایجاد شده، نیمی از منابع اقتصادی رژیم رو مختل کرده. سوالی که بسیار مهم هست، فرض بر این که فردا آتش بس شد یا به هر صورت این جنگ آتش بس دائم و پایدار صورت گرفت، ما پس لرزه های این بحرانی که الان در این طول این مدت برای رژیم در واقع آب خورده و ایجاد شده، پس لرزه هاش چه مدت زمانی شاهد خواهیم بود در داخل ایران، با وجودی که محاصره‌های اقتصادی که برداشته نخواهد شد، اینطور که بوش میاد وضعیت بحران اقتصادی مدیریتی غیر ذالک هم مزید بر علت خواهد بود. ساخت سازها و بازسازی هایی که از تأسیسات غیر ذالک هم در واقع بر گردن رژیم در واقع اضافه شده، باز هم مزید بر علت هست. دوست داریم این رو از شما بشنویم، تبعات این بحران دقیقاً کی، چند مدت زمان لازم خواهد داشت که ما در ایران شاهد باشیم و چه مدت زمان رژیم لازم داره که بتونه فرض بر آتش بس بتونه جبران کنه این بحرانی که در حوزه اقتصاد الان ایجاد شده و چه مدت یا میزان خسارت آیا برآورد شده در تا کنون، چه میزان خسارتی که رژیم متحمل شده؟ از اون جهت که خب این حملات در طی ماهای گذشته انجام گرفته. دوم این که هنوز یه ارزیابی دقیق و وسیعی از کل این خسارات ها نیست. خسارات ها به دو دسته تقسیم میشن، یا خسارات های فیزیکی منظور است، یعنی فرضاً اون بخش هایی از صنعت فولاد که دچار زیان شده، یا پتروشیمی ها، یا بخش های غیر ملموس، غیر فیزیکی، و اونم اینه که اعتبار اقتصادی کشور سقوط کرده، ارزش پول ملی سقوط کرده، بیکاری بسیار افزوده شده برایش. همچنین تورمی است که به هر حال الان به شدت افزایش پیدا کرده. تورم کالاهای خوراکی الان به بیش از 3 رقمی شده، بیش از 100% رسیده.
حالا بنا به اطلاعات رسمی. اون چیزی که مردم تجربه میکنن البته چیز دیگه نیست. ذخایر ارزی طبیعتاً کاهش پیدا کرده، منابعی که به هر حال به شکل ارز هست. منتها اینکه به شکل دقیق و وثیقی بشه صحبت کردن، ما آمار رسمی داریم. دو، اینکه ارزیابیایی که وجود داره از شاید بیش از 100 میلیارد گفته میشه، چیزی حدود 100 میلیارد دلار، و این البته در کوتاه مدت قابل جبران نیست. حالا برای اینکه مسئله رو کمی توضیح بدم و روشن بکنم، ببینید حاکمیت اگر حتی جنگ متوقف بشه، فردا تمام شرایط متعارف بشه، به قول خودشون گفتن حدود 27 سال طول میکشه تا به وضع عادی برسن. منتها این تخمین خوشبینانه خودشونه. 27 سالی که کشورهای دنیا به سرعت دارن جلو میرن، و البته با توجه به فساد گسترده، کدر بودن اقتصاد ایران، سیطره نظامیان بر منابع اقتصادی هم از پول، ارز، دلار و همچنین ناکارآمدی که وجود داره، اساساً خدمت شما بگم قابل جبران نیست. من تأکید میکنم قابل جبران نیست. چرا؟ به این دلیل که اولین بسته های امکانات، حالا بگیم اولین جریان ارز که به داخل اقتصاد ایران میاد، اون سهم نظامیان، امنیتی ها و سپاه پاسداران. چرا؟ به این دلیل که در یک اقتصاد رانتی کسی که موقعیت بالای سیاسی رو داره، یعنی مثل رهبر حکومت، مثل فرض کنید رئیس قوه مجریه مقننه، یا کسانی که برای قدرت سخت، قدرت به هر حال سلاح رو در دست دارن، اونا تصمیم میگیرن که منابع اقتصادی یعنی پول، ارز یا هر چیز دیگه چطور توزیع بشه. اونها اولویتشون بقای خودشون، یعنی اون قشر اندکی که الان حاکم هستن، و البته ادامه تنش و جنگ، تغذیه مالی نیابتی ها مثل هوتی ها، مثل نیابتی های عراق، یا فرزند حزب الله، یا جریان هایی که توی غزه هستن. برای اصل ماجرا درآمدها باید بره اونجا. چرا؟ برای اینکه اون امنیت رژیم رو فراهم میکنه، و طبیعی است که اولویت برای توزیع پول، دلار، ارز یا هر چیز دیگه ابتداعا مربوط به بقای رژیم و بقای این قشری است که حاکمه. چرا؟ در غیر این صورت خب سقوط میکنه حاکمیت هم استدلال داره، میگه اول من باید در قدرت باشم که بتوانم مشکلات رو حل کنم، بنابراین من سهم اول رو میدم به کسایی که میتونن امنیت رژیم رو حفظ بکنم، دوم به رانت، به فرزند کسایی که الان شباب میاره در خیابان برای سرکوب، بس نیروهای بسیجی. بنابراین چیزی با توجه به اندک بودن منابع اقتصادی چیزی باقی نمیمونه برای بازسازی. برای اینکه به هر حال توضیح بدیم قضیه رو، شما حتی بعد از جنگ بین صدام حسین و خمینی در طی جنگ 8 ساله، بازسازی به اون شکلی که این اون مناطق برگرده به دوره خودش انجام نشد و دولت یا حاکمیت سعی کرد شانه خالی بکنه. بنابراین منابع بسیار اندک است، مشکلات و مسائل بسیار بزرگ است، حاکمیت بسیار فاسد و ناتوان. در نتیجه ما شاهد بازسازی یا بهبود اوضاع نخواهیم بود. نشان به اون نشان که خدمتتون گفتم، از 2017 اقتصاد ایران بالای 600 میلیارد دلار، این به اصطلاح کیک اقتصاد ایران بود. یعنی چی؟ یعنی تولید ناخالص داخلی الان به چیزی حدود 300 میلیارد رسیده طبق آخرین آمار بانک جهانی و صندوق بین‌المللی پول. معنیش چیه؟ معنیش اینه که حتی در شرایط غیر جنگی هم اقتصاد ایران نزدیک 50% با کمترین ارزیابی، با محتاط‌ترین ارزیابی کوچک شده. در آینده با توجه به شرایط دشواری که الان به وجود آمده انتظار نمیره مشکلات حل بشه. حالا این کیک اقتصادی ایران کوچک و کوچکتر میشه، معلومه سهم جمعیت ایران از اون کمتر و کمتر میشه. به زبان دیگه
مردم ایران فقیرتر میشن بر دستیابی به منابع. و همین دلیل هم هست که حاکمیت با آگاهی از این قضیه برای اینکه جلو شورش رو بگیره، شورش گرسنگان رو، الان دست زده به کالابرگ یا اموری از این قبیل. و الا اگر اوضاع بد نبود خب حاکمیت دست نمیزد به این قضیه. منتها بیاریم که بودجه جاری کشور، بودجه سرمایه‌ای که نیست، وجود نداره، بودجه جاری کشور الان به شدت داره کاهش پیدا میکنه و حاکمیت دست میزنه به چاپ پول برای اینکه بتواند پرداخت‌های حقوق و دستمزد نیروهای سرکوبش رو، اهم از سرکوب نرم یا سخت رو تأمین بکنه. در نتیجه باید انتظار داشت که چیزی باقی نماند برای بازسازی یا بهبود. به یاد بیاریم که الان در شرایطی که من و شما صحبت میکنیم بیکاری ابعاد گسترده‌ای پیدا کرده. امروز من با کسانی که در ایران شرکت دارن در تماس هستم، اونها میگویند که ما داریم اخراج میکنیم نیرومون. مثلا یه شرکتی که حدود 9 نفر از به اصطلاح کارگر داشته، الان 6 نفر کار میکنن و نمیتواند حقوقی رو پرداخت بکنه. بنابراین صاحب شرکت در آستانه این تصمیم که آیا باید متوقف بکند یا اینکه دچار ورشکستگی بشه. بسیاری از بنگاه‌های کوچک و متوسط اینجوری هم، بنگاه‌های بزرگ هم همینجوره. به همین دلیل ما شاهد تعویق پرداخت حقوق و دستمزد هستیم، شاهد تورم هستیم، شاهد بیکاری هستیم. و این مشکلات نه تنها در ایران بلکه کشورهایی که در یک رابطه متعارف با جهان هستند، کشورهایی که کارآمد هستند، فساد کمتر بوده، نتونستن تو عرض 1 سال، 2 سال، 5 سال مشکل رو حل بکنن. بنابراین وقتی رژیم میگه 27 سال طول میکشه و بیش از 100 میلیارد اینها لازم دارن برای اوضاع، بهبود اوضاع، و این مبلغ در اختیارشون نیست، این زمان در اختیارشون نیست، باید قطعاً به این نتیجه رسید که امکانی برای حل مشکلات اقتصادی ایران در چارچوب این رژیم تو 5 سال آینده وجود ندارد. در بازه بلند مدت هم امکان نداره که رژیم بتونه با این وضعیت، یعنی با این تنش داخلی، تنش بین‌المللی، مشکلاتش رو حل بکنه. بنابراین آینده بسیار کدر و البته تیره و تار است. به همین دلیل است که سرمایه از ایران فرار میکنه به سایر کشورها به شکل حواله یا اشکال دیگه، و از در داخل هم سرمایه از بخش‌های تولیدی و مولد میره به بخش‌های به اصطلاح سفت بازی و با درآمد سریع، با سودآوری سریع و البته غیر مولد. بنابراین اون چیزی که ما در شرایط فعلی داریم، هرچند به ظاهر یک دولتی سر کاره، منتها مانده است از اینکه وظایف حکمرانی خودش انجام بده. پرستاران حقوق و دستمزد خیلی هاشون نمیگیرن، دچار معوقه هستن، افزایش حقوقا چندان زیاد نبوده است. کارمندان دولت اونها با اینکه حقوقشون افزایش پیدا کرده یا در مواردی به شکل منظم پرداختی ها انجام میشه، منتها اونها در معرض یا بیکاری هستن یا بیگاری. اونها در معرض بیگاری هستن، یعنی اون دستمزدی که میگیرن در واقع کمتر از اون میزانی است که باید بگیرن. بنابراین مفتی مجانی کار میکنن، یعنی بخشی از کارشون بیگاریه. یا اونهایی که بیکار میشن اونها هم در به اصطلاح آسیب دیدن و اونها امکان ایجاد فرصت شغلی براشون وجود ندارد. بنابراین آینده تیره و تار و این حاکمیت ناتوان، منابع ندارد، فاسد، و امکانی برای بازسازی ایران در 5 سال یا 10 سال آینده وجود دارد. بسیار ممنون جناب آقای نخل احمدی. به عنوان آخرین مطلب، با توجه به مطالبی که جناب دکتر علوی اشاره کردند در حوزه محدودیت‌ها و فشارها و بحران‌های اقتصادی که ما باهاش روبرو هستیم، از یاد نبریم در همین گزارشی که هفته گذشته فکر کنم منتشر شد، آمار 1 میلیون بیکاری که شغل از دست دادن، که البته خب آمار به نظر من خیلی بالاتر از این باید باشه، ارائه شده. قبل از این بحران اقتصادی که در ایران وجود داشت، قبل از جنگ مردم کلیه ها رو میفروختن. فساد و فحشا به دلیل فقر یکی از عواملی بود که در واقع خب خیلی ها برخی ها روی می آوردن برای اینکه بتونن جبران اون فقر رو داشته. مسئله دیگری که پیش میاد
بحث فرار سرمایه ها، چه سرمایه های انسانی چه سرمایه های در واقع نقدینگی و مالی از کشور داره بیرون میره، بحران هایی که الان وجود داره. یک در واقع به خصوص کسانی که مرکز نشین هستن و اجاره نشین هستن با از دست دادن خیلی از صنایع و کارخانجات به حالت تعطیلی در اومده و همونطور که دکتر علوی اشاره کردن خیلی کارمندانشون دارن اخراج میکنن و هنوز ما پس لرزه های این بحرانی که الان درش قرار گرفتیم هنوز نرسیده. یعنی اتفاق بحران ایجاد شده، چه بسا چند ماه بعد، چه مدت زمانی که برای دکتر علوی هم اشاره کردن، ما شاهد این پس لرزه ها خواهیم بود. آیا رژیم میتونه یه خیزش سراسری، خشم سراسری، مردم دیگه هیچ چیزی برای از دست دادن ندارن، چطور آیا این اعدامی هایی که داره انجام میده میتونه کنترل کنه یه خشم و اختلاس، ناامنی، سرقت، فساد، فحشای آینده‌ای که بسیار تیره و کدر هم دکتر علوی اشاره کردن بتونه کنترل کنه؟ به عنوان آخرین مطلب از شما میشنویم. بله، من ابتدا اجازه میخوام آقای هاشمی در مورد، چون یکی از عزیزان به من الان پیام داد، گفته بود که شما در مورد فقط آمریکا صحبت کردی و معذوریت هایی که آمریکا داره که ممکن هست به عنوان یک اهرم فشار باشه که دنبال یک راه حل باشه از جمهوری اسلامی. چی؟ ببین، ما واقعیتی که جمهوری اسلامی یک پدیده هست که عملاً اینکه مردم در چه شرایطی هستن، وضعیت اقتصادی، بیکاری، فقر و اینها خیلی جزء معادلاتش یا جزء در واقع اون محاسباتش نیست که به خاطر اینها بخواد بیاد نرمش به خرج بده یا یک جاهای کارهای در واقع حالا جام زهری بنوشه یا مسائل اینها. یعنی به نظر میاد فقط برای جمهوری اسلامی بقایش مهم هست که بخواد در واقع در معادلاتش یا در موازش حالا چیز بکنه، تجدید نظر بکنه، نه اینکه مردم فقیرتر هستن، نه اینکه به قول معروف میگن شرایط در واقع برای جامعه داره به تنگ میاد. آقای نخلامدی عزیز، خیلی عذر میخوام، اگر ممکن هست در 2 دقیقه جنبندی بفرمایید ممنون میشم. اتاق فرمان میان وقت در واقع نزدیک پایان است. خدمت شما عرض کنم در رابطه با مسئله فشاری که الان هست آقای هاشمی، در کوتاه مدت حتما مسئله حالا اتفاقی که در جنایتی که در دیما اتفاق افتاد یا این اعدام ها اینها به هر حال میتونه یک مقداری اهرم فشاری باشه، جامعه رو تا حدودی مردد بکنه در رابطه با اینکه در خیابان بیان یا اعتراض بکنن. اما همیشه مسئله سرکوب یک مسئله دو وجهی هست، یعنی تا یک جایی میتونه واقعا یک مقدار جامعه رو مهار بکنه یا بترسونه، اما از یک جایی به بعد خودش در واقع ایجاد خشم و نارضایتی میکنه و ما در سالهای گذشته هم دیدیم دیگه اعتراضاتی بوده و در قبلش که جمهوری اسلامی اعتراض بوده کشتار انجام داده، گرفته، اعدام کرده. اما باز وقتی که از اون آستانه تحمل جامعه گذشته، مجددا جامعه به خیابان آمده و اعتراض خودشو مطرح کرده. این بار هم ممکنه یک سری ملاحظات رو بعد در نظر بگیریم در مورد که اون به کی به اون آستانه میرسن و به چه شکل. اما نهایتا یک مسئله است که اگر بخواد به همین شکل جمهوری اسلامی ادامه بده، حتما به هر حال دیر یا زود مواجه با اعتراضات سراسری خواهد شد. بسیار ممنون. جناب دکتر علوی، به عنوان آخرین مطلب یک سوالی که خیلی مهم هست و شاید نیاز باشه طرح بشه و اون هم این که خب معمولا همه سیستم ها یا همه حکومت ها 2 مرحله اقتصاد روال طبیعی و اقتصاد جنگی در واقع براش در نظر گرفتن که در شرایط اقتصاد جنگی چه بسا ذخایر و یا منابع دیگری باشه از حالا خارج داخل جای دیگه که اون حالا در واقع احتیاط نمیدونم به هر صورت شبیه به اون که تزریق میشه به اقتصاد کشور. سوالی که پیش میاد، آیا چنین ذخایری برای ایران در خارج از کشور یا روسیه، چین، نمیدونم، آیا بانک جهانی در واقع که بتونه وام بگیره تزریق کنه به اقتصاد کشور، چنین چیزی وجود داره که حکم اکسیژن مصنوعی برای این رژیم در واقع ایفا کنه و بتونه چند صباحی در واقع زنده بمونه؟ به عنوان آخرین مطلب در 2 دقیقه بفرمایید لطفا. بله، اون کشورهایی که اسم بردید اینا دارای مشکلات خاص خودشون هستن و اونها اول از همه منافع ملی براشون اهمیته. البته حاکمیت به دلیل صادرات به چین یا برخی از کشورهای دیگه منابع اونجا داره، منتها به دلیل این مسدود بودن روابط بانکی، تحریم ها و همچنین فشارهایی که بر شبکه بانکی ایران هست و انزوای اون، امکان انتقال منابع وجود نداره. بنابراین از اون منابع در اون کشورها
حتی اگر وجود داشته باشد نمیتواند با فراغ بال و به شکل گسترده استفاده کنه. موارد اندکی و محدودی میتواند استفاده کنه و اون گشای اقتصاد ایران نخواهد. بله، بسیار ممنون جناب دکتر احمد علوی، استاد دانشگاه و اقتصاددان، از اینکه در این برنامه ما همراه بودیم. همچنین جناب آقای مهدی نخل احمدی، تحلیلگر مسائل سیاسی. با شما خداحافظی میکنم. خدایار و نگهدار. شما به پایان برنامه رسیدیم. کامنت ها هم سرازیر شده. بعید میدونم بتونیم این کامنت ها رو قرائت کنیم به دلیل محدودیت وقتی که وجود داره. اسم نوشته مملکت از مرحله فروپاشی هم گذشته، منتها افراد شیطان زفت پشت پرده حکومت میکنند و همچنین نوشته رژیمی باقی نمونده، معلوم نیست چه کسانی به خاطر رقابت سر گرفتن قدرت به جون خودشون افتادن. در این بین هم ملت مظلوم رو به پای چوبه دار میفرستند. و کامنت هایی که خب در یوتیوب هم داره سرازیر میشه و ممکن نیست ما بتونیم این کامنت ها رو قرائت کنیم. بسیار ممنون که برنامه رو دنبال کردید. شاهد برنامه زنده رژیم در گرداب بحران بودید و آینده ایران چه خواهد شد. در واقع وضعیت مبهم و بلا تکلیفی که بقایای رژیم علی خامنه‌ای با اون داره دست پنجه نرم میکنه. موفق و سربلند باشین. خدایا رو